توی این ویدیو بچه قراره در مورد پای چارت صحبت کنیم. پای چارت و خب دونیت چارت. البته خب دونیت چارت تو خود بخش شومی نداره که شما به راحتی میتونید پای چارت که شما به راحتی میتونید دونیت چارت رو داشته باشید. توی لینک بالا طریقه درست کردن دونیت چارت رو من براتون قرار دادم که لینکش بالا براتون داره نمایش داده میشه که اگه خواستید میتونید ازش استفاده بکنید. اما پای چارت ها یکی از موارد خیلی مهم بچه ها توی استفاده از پای چارت ها اینه که شما بدونید دقیقا چه چیزی رو قرار نمایش بدید بر اساس میزان فروش و سودی که داره. البته نکته‌ای که بسیار مهمه اینه که توی پای چارت بچه‌ها شدیداً دوری کنید از اینکه بخواید از فیلدهای دایمنشن هایی که ممبرای فیلداتون زیاده پرهیز کنید، چون توی نمایش پای چارت که بیاد توی داشبورد یک ذره درکش سخت میشه. بریم با هم دیگه توی تبلیغ این موضوع رو با هم ببینیم. خب موضوع اول اینه که خب ببینید بچه ها، من اگه بخوام بیام ریز جزئیاتی مثلا خود ساب کتگوری یا مثلا بخوایم بیام توی ماها میزان فروشمون رو به صورت پای چارت که جدا کننده و انگلش بر اساس سیلز باشه نمایش بدیم، یک مقداری از اون حالت همیشگی که بشه درکش کرد اون نمودار رو دور میشیم. درسته که ما میتونیم اینو پای چارت بدیم، اما واقعا درکش برای بیننده راحته یا نه؟ خب این یکی از گزینه‌هایی که هست و شما میتونید مثلا از ماها توی فروشتون بر اساس رنگ تفکیک کنید و ببینید. اما دید خوبی نسبت به این موضوع که بره توی داشبورد سایزش یه ذره کوچیک‌تر بشه دید خوبی به ما نمیده و ما نمیتونیم برداشت خوبی از این پای چارت داشته باشیم. خب باید چیکار کنیم؟ ما باید دستمون رو یک ذره بزرگتر بگیریم. من بیام اینجا از خود مثلا میگم ریژن توی رنگ استفاده کنم، ببینید که به سادگی قابل تفکیکه، یا بیام اینجا از خود کتگوری توی رنگ ها استفاده کنم که به سادگی دارید این موضوع رو میبینید. خب حالا نکته دوم، من میخوام بیام اعداد رو روی پای چارت نمایش بدم. خب به سادگی سیلز رو میگیرم و روی لیبل قرار میدم. خود اسم کتگوری ها رو میخوام نمایش بدم که باز هم به راحتی قابل پیاده سازیه. پرافیت رو هم میخوام نمایش بدم و مقدار کوانتیتی رو هم میخوام نمایش بدم، اما نمایشش نمیخوام این شکلی باشه. خب یاد گرفتیم که وقتی ما لیبل رو باز بکنیم و از این 3 نقطه تکستش استفاده بکنیم، میتونید هر تغییراتی که دوست داشتید رو به راحتی اعمال کنید. خب نگاه کنید، من میام اینجا و یه اینتر میزنم، اینجا پیستش میکنم و چینش میکنم و اینجا میتونیم هر چیزی که خواستیم رو بهش اضافه کنیم. برای مثال مثلا من سیلز 2 نقطه فاصله، پرافیت کپی اینجا 2 نقطه و کوانتیتی. فرقی نمیکنه بچه، شما هر جوری که بخواید میتونید این چیدمان رو خودتون به راحتی انجام بدید. یا کتگوری رو من سایزش رو بزرگتر کنم یک مقداری نسبت به بقیه، یا 12.
یک پریویو میگیرم نگاه کنید و چیزی که من نیازمه همینه اوکی میکنم و شما به راحتی دارید این موضوع رو روی نمودارها میبینید. توی قدم‌های بعدی حتما در مورد اینکه درصد بندی میزان فروش هم داشته باشیم صحبت خواهیم کرد که مبحث پرسنتیج از کل فروشتون هست. پس پای چارتا رو بچه یادتون باشه، پای چارت دونه چارت پرهیز کنید از اینکه بخواید ریز جزئیات خیلی زیاد رو روی نموداراتون نمایش بدید، چون درکش بسیار سخته واسه کاربر و شما باید توضیح خیلی بیشتری بابت اون نمودار بدید. ولی خب وقتی دستتون بزرگتر باشه یا فیلدتون ممبراش کمتر باشه به راحتی قابل تشخیص و درک توسط خود کاربر داشبوردتون هست. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم. لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.